تو دنیایی که همه چی جنبه تبلیغاتی به خودش گرفته، سلامتی هم از این قاعده مستثنا نیست. مثلا توی همین مارکت دندونپزشکی پر از خمیر دندونای سفید کننده و واترجت و چیزهای دیگه. اما سوالی که به ذهن آدم میاد اینه که آیا واقعا این محصولات برای داشتن سلامتی لازمه یا نه؟ صرفاً جنبه تبلیغاتی داره. توی این ویدیو میخوایم ببینیم که چه محصولاتی برای داشتن سلامت دندونا نیازه و چه محصولاتی بیشتر جنبه تبلیغاتی داره. با آن همراه باشیم. خب مورد اول مسواک هستش. اینجا داریم انواع و اقسام مسواک‌های دستی یا معمولی رو می‌بینیم. البته که مسواک‌های برقی هم داریم که خب یه سری مزایا دارن. مثلا مسواک‌های برقی و مدل چرخش سرشون به ما کمک می‌کنه که تمیزی بهتری برای دندونامون فراهم بکنه. یا اکثرشون سر 2 دقیقه یه آلارمی به شما میدن که نشون میده زمان مسواک زدن تموم شده. اما نیازی نیست که حتما مسواک‌های برقی داشته باشیم. همین مسواک‌های معمولی رو اگر به شکل درستش بتونیم مسواک بزنیم، میتونه برای سلامتی دندونامون خوب باشه. حالا چجوری درست مسواک بزنیم توی این ویدیو توضیح دادم که میتونید ببینید. گزینه بعدی که خیلی مهمه و در واقع با مسواک لازم و ملزومن خب خمیر دندونه. انواع و اقسام خمیر دندونا وجود داره: سفید کننده، ضد جرم، لامینیت، کامپوزیت و خمیر دندونای معمولی. من خودم از ساده ترین خمیر دندون استفاده میکنم چون به نظرم فرق خاصی ندارن. فقط حواستون باشه که حتما خمیر دندونتون فلوراید دار باشه و تو رو خدا پا نشید بگی که نمیدونم فلوراید روی چیزای دیگه تاثیر داره. ثابت شده توی دندونپزشکی که فلوراید برای سلامت دندونا مهمه. پس تنها چیزی که شما بهش نیاز دارید یه خمیر دندون معمولی فلوراید داره. مورد بعدی نخ دندونه که به نظر من از مسواک مهمترم هست. چیزی که من توی کلینیک میبینم اینه که اکثر پوسیدگی از بین دندونا شروع میشه. چرا؟ چون وقتی که شما غذا میخورید بین دندوناتون گیر میکنه، تمیزش نمیکنید، تبدیل به جرم و پلاک میشه و در نهایت به پوسیدگی منجر میشه. پس اگه مهمتر از مسواک زدن نباشه کم اهمیت تر نیستش. به طور کلی هم 2 مدل نخ دندون داریم. یا از این نخ دندونای ساده است که دور انگشتامون میپیچیم و نخ دندون میکشیم، یا از این مدلای دسته داره که استفاده راحت تری دارن. منتها عیبی که این نخ دندونا دارن اینه که شما نمیتونید جای نخ رو عوض بکنید و پوسیدگی رو از یه ناحیه بین دندونی به ناحیه دیگه منتقل میکنه. اما خوبی اینا اینه که شما میتونید به اندازه‌ای که میخواید جدا بکنید و نخ رو جابجا بکنید بین هر دندونی که میخواید نخ دندون بکشید. اینکه چجوری باید نخ دندون بکشید و شیوه صحیحش چیه توی این ویدیو مفصل توضیح داده شده. فقط اینجا مختصر بگم که نخ دندون کشیدن به این معنی نیستش که شما نخ رو ببرید و تیکه غذایی رو پرت کنید بیرون. اون مرحله اولش هستش. نیازه که اون سطوح دندونی که مرتبط هست با نخ دندون رو به خوبی تمیز بکنید. خب این 3 موارد ضروری برای رعایت بهداشت دندونا و دهان بودن. قبل از اینکه بریم سراغ محصولاتی که از اهمیت کمتری برخوردارن، اگه ویدیو براتون مفید بود لطفاً لایک و سابسکرایب کنید. خب دهانشویه ها محصولات مفیدی هستن به طور کلی، به خاطر اینکه مایعن، خاصیت اینو دارن که به جاهایی که نخ و مسواک سخت‌تر میرن نفوذ بکنن، اما جزو موارد ضروری برای بهداشت دندونا نیستن. بعضیا فکر میکنن که اگه فقط یه دهانشویه قرقره بکنن هر روز یا 2 بار یا 3 بار میتونه جایگزین نخ دندون و مسواک زدن بشه، که باید بگم زهی خیال باطل. دهانشویه ها به طور کلی 2 مدلن: سدیم فلوراید که این چیزی که دست منه، سدیم فلوراید رنگ آبی یا سبز معمولا دارن، و کلورهگزیدین که معمولا صورتی رنگن. دهانشویه سدیم فلوراید میتونه به صورت روتین استفاده بشه، اما دهانشویه کلورهگزیدین توی موارد خاص استفاده میشه. مثلا اگه شما جراحی دهانی داشته باشید ممکنه پزشکتون بهتون توصیه بکنه که برای 7 تا 10 روز کلورهگزیدین استفاده بکنید. اما باید حواستون باشه که کلورهگزیدین رو نمیتونید به طور روتین استفاده بکنید چون یه سری عوارض داره مثل سوزش دهان. راجع به دهانشویه ها یه ویدیو مفصل ریکورد کردم که این بالا میذارم، دیدنش خالی از لطف نیست. یه چیزی همین لابلا بگم که خلال دندون کلا غیر علمیه. تیپیک مهمونیای ایرانی‌ها اینه که معمولا بعد غذا یه نفر داره با خلال دندون بین دندوناشو تمیز میکنه که این میتونه منجر به آسیب لثه‌هاتون بشه. پس خلال دندون اگه واسه بهداشت دندونات استفاده میکنی اشتباهه. ولی اگه میخوای سیس هالیوودی بگیری بحث دیگه ایه. و در نهایت میرسیم به محصولاتی که به هیچ وجه ضروری نیستن ولی میتونه براتون مفید باشه. مثلا واترجت، اگر آدمی هستید که نخ دندون نمیکشید یا براتون خیلی سخته، میتونه بهتون کمک بکنه. آب رو با فشار به
بین دندوناتون میپاشه و تا حدی میتونه تقلید بکنه کار نخ دندون رو. یا مثلا یه سری وسایلی مثل تانگ اسکریپر یا خراشنده های زبان وجود دارن که برای تمیز کردن زبونتون مفیدن. هرچند که شما میتونید با همون مسواکی که استفاده میکنید زبونتون رو تمیز بکنید، ولی اگر خیلی وسواسی هستید یا میخواید یه محصول کاستومایز برای تمیز کردن زبونتون داشته باشید، میتونید از تانگ اسکریپر استفاده بکنید. در نهایت و به عنوان جمع‌بندی چیزایی که شما حتما نیاز دارید شامل نخ دندون، یه مسواک سافت ساده، اگه برقی بودم اوکیه، و یه خمیر دندونی. اگه شما این سه تا رو داشته باشید به چیز دیگه ای نیاز ندارید برای داشتن سلامت مناسب دندونا و دهانتون. محصولات دیگه ای وجود دارن، روز به روز هم بیشتر میشن، ممکنه به درتون بخوره و آپشناله، میتونید ازشون استفاده بکنید، اما اقلام ضروری همین سه تا هستن. امیدوارم از دیدن ویدیو لذت برده باشید. اگر همینطوری بوده لطفاً لایک و سابسکرایب کنید. تا ویدیوهای بعدی، خدا نگهدار.